زمین و این جهان در قلب سیاهم نورت گشتابان نزدت دعا کنم بشنو تو صدایم چون بحر تو خوانم ای خداوندم می سرایم با تمام وجودم ستایم تو را شاه شاهانی بهرت خوانم زیباترین سرودم نزدت زانو زنم سر فرود آورم نزدت زانو زنم سر فرود آورم. با درود به شما عزیزان، خدا رو شکر میگیم که دوباره این فرصت و این موهبت رو داریم که بتونیم با همدیگه یک فرصت کوتاهی رو بگذرونیم که این کاهشی داشته باشیم از کلام خداوند. امیدوارم که 2 هفته پیش رو که یک موضوعی رو شروع کردیم در رابطه با تمام شواهد و برهانی که هست که حقانیت میده به کتاب مقدس و خیلی ها سوالات پیش داشتن که آیا این کتاب ما از کجا بدونیم، کجا مطمئن باشیم که مؤلفش خداست، از کجا بدونیم یک کتاب آسمانیه، یک کتاب روحانیه و چطوری میتونیم اطمینان بکنیم به این کتاب. و ما انسان ها معمولا هممون ما احتیاج داریم به شواهد. درسته؟ در یک موردی وقتی عیسی مسیح از مردگان قیام کرد و اون شب یکشنبه به شاگردانش ظاهر شد، همه شاگردان اونجا بودن که دیدنش، باش صحبت کردن، لمسش کردن، ولی یکی از شاگردان پیشش نبود، توماس. و حرفی که توماس به شاگردان زد بعد از این اتفاق که شاگردان بهش گفتن ما دیدیم خداوند رو، از مردگان قیام کرده، حرفی رو که توماس زد به نظر من همه ما این حرف رو میزنیم. میگه تا به چشم خودم نبینم و با دستای خودم به اون زخمهاش دست نزنم باور نمیکنم. و خداوند این خصلت و خصوصیت ما رو در نظر داره و تمام شواهد و برهان و تمام مدارکی رو که ما نیاز داریم به ایمان، به ایمانی که آزمایش شده است، همونطوری که 2 جلسه گذشته با هم دیگه صحبت کردیم، شواهدی که تمام نبوت‌های کتاب مقدس چگونه و به چه طرزی، به چه طرق مختلف و با ریزه‌کاری‌هاش که نبوت شده بود بعد به وقوع پیوست. مطالعه کردیم با هم دیگه پیشنهادات و گفته‌های علمی کتاب مقدس که چه جور بر حسب اون اطلاعات و اون دانشی که پزشکان از کتاب مقدس دریافت کردن، از برکت سر اون الان ما برکاتی داریم در زندگی روزانه‌مون. همونطور که صحبت کردیم چطوری دستا شستن دستا، چطوری پزشکان یاد گرفتن که وقتی کتاب مقدس و تمام پیشنهادات کتاب مقدس رو به مرحله اجرا گذاشتن، بیماری ها تقریبا قطع شد، ریشه‌کند شد، بیماری های واگیر، تمام این چیزا. امروز عزیزان به فیض خداوند میخوایم یک وقتی رو بگذرونیم شواهد و مدارک و اثبات تاریخی کتاب مقدس، که تاریخ چه مهرهای صحتی زده به کلام خداوند و چه نمونه هایی رو ما میتونیم امروز استفاده بکنیم. اطلاعات امروز خیلی هست تو این برنامه عزیزان و امیدوارم که به فیض خداوند و وقت محدودی که داریم بتونیم همه لااقل بیشتر این اطلاعات رو بتونیم در میان بذاریم. مطمئنم برکت خواهید گرفت. با من باشید.
از آن میتونیم بگیم که تاریخ یکی از مطمئن ترین و یکی از موثق ترین راهیه، مرجعیه که میتونیم رجوع بکنیم برای صحت دادن و برای اطمینان کردن به یک واقعی. حالا میخواد واقعی تاریخی باشه، 10 سال پیش، میخواد 200 سال پیش، 2000 سال پیش، این شواهدی رو و اون صحتی رو که تاریخ میتونه به یک واقعی بزنه چجوری میتونیم بهش پی ببریم؟ کتاب مقدس در تمام تواریخی که درش گنجونده شده در رابطه با پادشاهی‌های گذشته، ملت‌هایی که در گذشته بودن و که الان رد پایی ازشون دیگه وجود نمونده. یکی از اون پادشاه‌ها به اسم بلشازار آخرین پادشاه امپراتوری بابل بود که به دست کوروش کبیر از بین رفت، به هم ریخت و شکست خورد و از بین رفت. کتاب مقدس در فصل 5 کتاب دانیال آیه 1 یاد میکنه از این پادشاه که میگه پادشاه بلشازار در شب آخر حکومتش که یک مهمانی خیلی بزرگی داده بود و طی این مهمانی یک اتفاقاتی میفته و آخر شب که این مهمانی بود تمام قوای کوروش کبیر تمام شهر بابل رو تسخیر میکنن و از طریق تونل‌های رودهای فرات و دجله این شهر رو محاصره میکنن و به تسخیر خودشون در میارن. ولی آنهایی که کتاب مقدس رو میتونیم بگیم انکار میکنن و موافق نیستن با تمام نوشته کتاب مقدس و میگن که این کتاب یک کتابی است که فقط از ذهن و تخیلات مردم درست شده، آره برای یه زمانی خوب بود ولی نمیشه بهش اطمینان کرد و تمام این چیزا. این پادشاه کتاب مقدس می‌نویسه که آخرین پادشاه امپراتوری بابل بود، ولی تاریخ دانان تا سالهای 1930 1940 میلادی همه منکر این مسئله بودن که کتاب مقدس اینجا اشتباهه، چون که درباره پادشاهی نوشته که این پادشاه اصلا وجود نداشته، وجود خارجی نداشته. کتاب‌ها و تاریخ و تمام اسنادی که داریم می‌دونیم که پادشاه نبونیدوس بود آخرین پادشاه بابل و بلشازار نبود. کتاب مقدس میگه بلشازار. ولی از آن میتونیم بگیم که به خاطر این معجزه علم باستان شناسی که میتونیم بگیم از جدیدترین علوم هستش، حدود 140 150 سال فقط عمر میگذره از علم تخصص باستان شناسی، در سالهای 1930 و 40 به خاطر حفاریایی که شد در کشور عراق، الان کتاب‌های تاریخ نه فقط می‌نویسن که نبونیدوس بود پادشاه، بلکه می‌نویسن بلشازار پادشاه بابل بود. به چه عنوان، به چه طریق؟ الان ما می‌دونیم بر حسب حفاریایی که شد در کشور عراق، حکومت بابل در 5 سال آخر عمرش 2 تا پادشاه داشت، تخت 2 پادشاهی بود. و ما الان میدونیم که آن شبی که کتاب مقدس اشاره میکنه که بلشازار این مهمونی رو داده بود، همزمان پادشاه نبونیدوس که باشه پدر بزرگ بلشازار با اقوام و یک کشور دیگه در جنوب تقریبا طرفای آفریقا، نبوان که یک ملتی بودن به اسم نبویان، با اونها در جنگ بود، ولی تخت پادشاهی رو سپرده بود به پادشاه دوم که باشه بلشازار. پس از اون میبینیم که کتاب مقدس بلشازار رو مینویسه، حقیقت رو داره مینویسه. و چه چیز موجب شد که الان کتابای تاریخ تمام دانشگاه‌های غرب و شرق همه از این مسئله یاد میکنن که 2 پادشاه داشت بر حسب حفاریا و این تحقیقاتی که شده در علم باستان شناسی. و الان میدونیم که کتاب مقدس صریحاً و واقعاً نوشته بود بلشازار، و الان تاریخ صحت میزنه که بلشازار وجود داشت. پادشاه دیگه‌ای که به همین طریق، به همین فرم منکر شده بودن، پادشاهی بود که میتونیم بگیم یکی از پرقدرت‌ترین پادشاه‌های قوم آشور به اسم سارگون اول. و مثل بلشازار خیلی ها منکر بودن که این شخص وجود خارجی نداشته، این کتاب فقط تخیلات و فقط یه ساخت پرداخته نوشته شده. و عزیزان، به خاطر علم
باستانشناسی که حفاریایی که در جنوب عراق انجام داده شد، الان ما میدونیم که سارگون نه فقط وجود داشته بلکه یکی از قدرتمندترین و یکی از جبارترین پادشاه قوم آشور بود. درباره شهرهای مختلف کتاب مقدس درباره یک سری شهرهای مختلف نوشته، اسم برده بود، ولی تا میتونیم بگیم 100 سال آخر منکران کتاب مقدس، مخالفان کتاب مقدس بر این عقیده بودن که شهری به اسم نینوا وجود نداشت. ما هرچی حتی در علم باستانشناسی هرچی میکاریدن، هرچی میکندن و حفاری میکردن، اینا نمیتونستن رد پایی پیدا بکنن از این شهر. چیزی نمونده، اثری از این شهر نمونده. ولی کتاب مقدس نوشته بود که حدود 700 سال قبل از عیسی که میشه 2700 سال تقریبا از زمان ما، پایتخت امپراتوری آشور بود شهر نینوا. ولی اثری از این شهر نمونده. پس این شهر وجود خارجی نداشت تا وقتی که باستانشناسان آلمانی در سال 1906 میتونیم بگیم حدود 102 سال پیش نه فقط شهر نینوا رو پیدا کردن، حدود میتونیم بگیم طرفای مرکزی عراق امروزه. و ببینید چقدر ما اشاره میکنیم به اون قسمت از خاورمیانه بین النهرین و میبینیم الان که سالها بعد، هزاران سال بعد، به خاطر پیشرفت‌های علمی که الان داریم، ما میتونیم از زیر خاک اثرات و شواهدی بیایم بیرون که مهر صحت میزنه عزیزان به کتاب مقدس. الان شهر نینوا دیگه برای کسی به خصوص در میتونیم بگیم دانشگاه ها و تمام اکادمیا، هیچ کسی دیگه شکی نداره که شهر نینوایی وجود داشته. ولی عزیزان تا 100 سال پیش اونایی که مخالف کتاب مقدسن به این عقیده بودن، خیلی قوی و خیلی پافشاری میکردن به این مسئله که اصلا این شهر بزرگ، این شهر قدرت، این امپراتوری بزرگ صحبتش میگرد، اصلا این شهر وجود نداشت. ولی سال 1906 این شهر حفاری شد و همه میدونن که شهر نینوا وجود داشت. عزیزان شهر دیگه رو که کتاب مقدس بهش اشاره میکنه، شهری به اسم اریحا که به زبان اصلی آرامی میگن یریکوف. این شهر الان متخصصین، دانشمندان اجتماعی، علوم اجتماعی و آنتروپولوژی به این اعتقاد هستند که این شهر قدیمی ترین شهر مسکونی در تاریخ بشریه که حدوداً 5000 سال قدمت داره. ولی تا سالهای 1930 40 و نهایتاً تا سالهای 1960 حدود 40-45 سال پیش، هیچ کس به خصوص در عالم میتونیم بگیم زمین شناسی و تاریخ و همه این منکر این مسئله میشه، مخالف این مسئله بودن که کتاب مقدس میگه یک شهری به اسم اریحا وجود داشته. ولی نه فقط اثری از این شهر نمونده، ولی هیچ فرمی ما نمیتونیم دنبال این شهر باشیم، چون که اصلا نمیدونیم کجا واقع شده بود این شهر. پس شهر وجود نداشته. کتاب مقدس هم یک مسئله واهی رو داره بیان میکنه و نمیشه اطمینان کرد به این کتاب. در سال 1960 یک گروه باستانشناسی آلمانی و انگلیسی و هلندی شهر اریحا رو پیدا کردن. ولی عزیزان شما، من فکر میکنم همه ماتمون میبره که چقدر سماجت به خرج دادن این دانشمندان که بتونن ثابت بکنن که این شهر وجود نداشته. ولی ببینید چه اتفاقی افتاد. عکس رو که مشاهده میکنین عزیزان، شهر اریحا رو پیدا کردن باستانشناسان زیر 100 متر خاک، یعنی 100 متر حفاری کردن و این شهر رو پیدا کردن. و نه فقط شهر رو پیدا کردن عزیزان، بلکه هنوز سفالی های آشپزی و پخت و پزی هنوز تو آشپزخونه های این شهر هنوز مونده بدون شکسته شدن. فکرشو بکنید، 100 متر زیر خاک. صحت میده عزیزان به کلام خداوند که بله شهر اریحایی وجود داشته و این هم اثباتش. میرسیم به یک موضوع دیگه. در فصل 24 کتاب خروج که نوشته شده به دست موسی 1500 سال قبل از عیسی،
کلام میگه که موسی تمام قوانین و احکام خدا رو نوشت و سپرد به قوم خودش. خیلی از مخالفان کتاب مقدس میگفتن که بر حسب اطلاعاتی که ما الان داریم دستخط نوشتن وجود نداشت اون موقع 3500 سال پیش. تمام شواهدی که داریم اصلا با دست نوشته شدن، اونم رو یک کاغذ مانندی یا پوست مانندی وجود نداشته. دستخط همه میخی بود، همه رو دیوارا می نوشتن، یا خط میخی بود روی گل و تمام سفالیا نوشته، خط نوشته ای نبود. ولی الان میدونیم عزیزان نه فقط نوشته بود آن موقع، بلکه 1000 سال قبل از موسی هم دستخط نوشتن رایج بود. نمونه دیگهش چرخ، شما مشاهده کردین دیگه، چرخی که الان ماشینا روش راه میرن، دایره، چرخی که بود روی عرابه ها. کلام خدا می نویسه در کتاب خروج فصل 14 که می نویسه که قوای مصر تعقیب کردن قوم اسرائیل که از مصر اومده بودن بیرون با عرابه هاشون و تمام اون اشیای تیزی که وصل شده بود به چرخ عرابه های فرعون. خیلی ها به این اعتقاد بودن که بر حسب اطلاعاتی که ما داریم چرخی وجود نداشت اون موقع. 3500 سال پیش چرخ مانندی وجود نداشت. چرخ اختراع شد 1000 سال قبل از عیسی. پس کلام خداوند یک مسائلی رو داره بیان میکنه که حقیقت نداره. ولی الان عزیزان از برکت سر علم باستان شناسی ما الان میدونیم نه فقط چرخ رایج بود زمان موسی، بلکه تقریبا میتونیم بگیم 1200 سال قبل از موسی چرخ اختراع شده بود. و جالب اینجاست که بیشتر مخترعین این چیزا که صحبتشو می‌کردیم تو همون بین النهرینی که امروز میشناسیمش. بعضیا میدونیم نمونه هاست اینا. من مطمئنم که بعضیا شما میگه پس این چی؟ پس این چی؟ اون پس این چی ها رو عزیزان باستون تا اونجا که وقتشو داشته باشیم در میون میذارم. خیلی چیزای دیگه هست که میخوام شما واقف بشین، با هم باشین، دوباره برمیگردم. حالا عزیزان یه خورده درباره اتفاقاتی که کتاب مقدس بهش اشاره کرده که رخ داده هزاران سال پیش، یه خورده درباره اونا صحبت بکنیم. یکی از داستان‌ها، یکی از اتفاقاتی رو که کتاب مقدس بهش اشاره میکنه منهدم و از بین رفتن شهرهای سدوم و قموره بود و تمام شهرهای اطرافیانش. طبق معمول مخالفین کتاب مقدس به این عقیده بودن که اگه این شهرها وجود داشتن لابد یه چیزی مونده بود از این شهرها. ولی کلام اینو میگه که آتشی از آسمان گوگرد بارید بر سر این دو شهر و اطرافیان، شهرهای اطراف، و میگه اینها را از بین برد. پتروس رسول در رساله خودش نوشته، میگه که این شهرها خداوند این شهرها رو نابود ساخت، یعنی انگاری که اصلا وجود خارجی نداشتن. ولی عزیزان طبق روالی که تا حالا اومدیم با این برنامه و شواهد و اثباتی که داریم صحبت میکنیم، در ضمن در رابطه با این دو شهر که اثری ازشون نمونده ولی یک رد پایی رو خداوند گذاشته که ما بدونیم که این اتفاق بوده، این خرابی و این سوختن و این نابودی هرچند دلخراش و بسیار غم انگیز صحنه ولی اتفاق افتاده. چند سال پیش یکی از دوستان من که در باستان شناسی خودش سرشته داره یک سفری رفته بود به شمال اردن امروزی و میگه رفتیم در سواحل دریای مرده و میگه یک پژوهش‌هایی رو شروع کرده بودیم. عزیزان در یک جعبه شیشه‌ای این باستانشناس برای من نشون داد یک نمونه های مثل توپ مانند بود، خیلی سبک
ولی انقدر سخت و سفت که به هیچ فرم نمیتونستی شما اینو فشار بدی. مثل سفید ولی خیلی میتونیم بگیم سفید و زرد رنگ، خیلی سخت و خیلی سبک. چند تا رو گذاشته بود توی شیشه و از من پرسید قبل از اینکه اصلا این موضوع رو هم صحبت بکنیم، گفت فکر میکنی اینا چی هست؟ من 1100 جور حدس زدم. آخر رسیدیم به یک، گفتم ممکنه اینا آتش‌زا باشه، یه چیزی باشه که اینا. گفت میدونی از کجا پیدا کردیم اینا رو؟ گفت از سواحل دریای مرده و الان که با ستلایت نگاه میکنیم، الان عکس ستلایت هم نگاه کنین عزیزان، تمام این منطقه الان تبدیل به یک نمکی شده که حتی مورد استفاده نیست این نمک، ولی در سواحل، در مرزهای این قسمت این توپای گوگردی رو پیدا کردن. ولی وقتی این توپای گوگردی رو آوردیم برای آزمایش به آمریکا، به هیچ وجه نمیتونن بفهمن که چه عنصرایی در این توپا هست و این توپای گوگردی هست. عنصری نیست که بتونن تطبیقش بدن با یک چیزی. کلام خدا میگه که از آسمان آتش و گوگرد بارید بر سر این دو شهر. اثری مونده، از شهر اثری نیست، ولی عزیزان خداوند هنوز اون رد پاشون دیگه نگه داشته، گذاشته، جا گذاشته که ما بتونیم به کتاب مقدس اطمینان بکنیم که این اتفاق رخ داد. عزیزان واقعی دیگه ای که کتاب مقدس ازش یاد میکنه یک اتفاقی بود و مطمئنم که تمام تاریخ بشری از این داستان با خبره. یک اتفاقی افتاد برای یک جوانی به اسم یوسف. مطمئنم خیلی از شما داستان یوسف گمگشته رو شنیدین، یوسف و برادرانش و چه اتفاقی واسش افتاد. کتاب مقدس در کتاب پیدایش داستان این جوان و این پسر میتونیم بگیم حدود 12-13 سالش بود که به اتفاقات و فعل و انفعالاتی که اتفاق افتاد در خانواده و بین برادران، این پسر بچه به دست یک گروه مصری، یک بازرگانان اسماعیلی افتاد و این پسر بچه از مصر سردار بود. تمام اتفاقاتی که در زندگی یوسف اتفاق افتاد، زندان رفتنش و اتهامات بیجا که بهش کرده بودن و تمام این چیزا، ولی نقطه میگیم قله تجربه زندگی یوسف این بود که یوسف به خاطر امین بودن و وفادار بودنش به خداوند و کلام خداوند از کاخ فرعون اون وقت سر در میاره به عنوان یکی از وزیرها و به عنوان یک شخصی بلند پایه و محترم، و کلام خدا میگه که یک نقش بسیار اساسی رو بازی کرد در تاریخ مصر. به چه فرم؟ که میگه کلام میگه که یوسف گذاشته شد در اون رتبه‌ای، در اون موقعیتی که بتونه تمام محصولات و خورد و خوراک و انبارهای آذوقه مصر رو هدایت بکنه، رسیدگی بکنه، تحت نظر داشته باشه. و کلام میگه که از کشورهای دور دست و از محلهای خیلی دور مردم می اومدن به مصر برای دریافت آذوقه، برای خریدن گندم از یوسف. خیلی ها به این اعتقاد بودن، خیلی از مخالفین کتاب مقدس به این اعتقاد بودن که ما اثری از یوسف نداریم. مصری ها که اصلا یهودی نمیذاشتن تو پستای خیلی بالای کشور، چیزی درباره این شخص ننوشتن، پس ما از کجا بدونیم که این اتفاق افتاده؟ گفتیم امروز داریم عزیزان صحبتشو میکنیم که چجوری تاریخ مهر صحت میزنه به کتاب مقدس. در این رابطه این اتفاقی که افتاد کلام خدا واسمون نسخش کرده تقریبا 3500 سال پیش، ولی از کجا بدونیم؟ بعضیا گفتن که اصلا این شخص وجود خارجی داشت. کجا بدونیم که این داستان حقیقیه و یک ساخته پرداخته نیست؟ در اوایل سالهای 1990 حدود 16-17 سال پیش حفاری شد در، شما فقط در نظر داشته باشید، میخوام این نقشه رو ببینین، بعد ببینین کجا شما میتونین
تا چه حد میتونید شما پی ببرین که کلام خداوند کتاب مقدس صحت داره. در کشور یمن جنوبی که حدود 1100 میتونیم بگیم مایل از مصر فاصله داره. خب اینو در نظر داشته باشیم. طی حفاری‌های باستانشناسان یک تابوتی رو حفاری کردن و توی این تابوت، البته دیگه همه چی پودر شده است و اینا، پیدا کردن یه چند تا اشیای طلایی، انگشتر، چند تا ظروف طلایی. ولی چیزی که توجه باستانشناسان رو به خودش جلب کرد اینه که متوجه شدن در دیواره های این تابوت دستخط نوشته شده است. معمولاً حدود 3000 تا 4000 سال پیش این عادت رو داشتن بعضیا در اون منطقه دنیا که شجره‌نامه، یه سرگذشت کوتاهی رو از اونی که فوت کرده بود در توی تابوت اون شخص حکاکیش میکردن. این تابوت رو حفاری میکنن و میبینن که روی دیواره این چیز نوشته هایی هست، سانسکریپت، که میتونیم بگیم حدود 3500 3600 سال پیش زبان رسمی اون منطقه بود. وقتی این نوشته ها رو این باستانشناسان شروع میکنن تحقیق کردن و یه خورده شروع کردن ترجمه کردن و تونستن یه خورده پی ببرن که جریان چیه، عزیزان میدونید تو این تابوت چی نوشته شده است؟ سرگذشت یک زنی رو می نویسه تو این نوشته شده که در سن 50 خورده سالگی فوت میکنه این زن و از طرف این زن نوشته شده این سرگذشت. ولی چیزی که ما متوجه میشیم عزیزان، باستانشناسان که ماتشون برده، منگ شده بودن، این بود که این زن می نویسه در 10مین سال حکومت یوسف، شما فکرشو بکنید، یمن جنوبی با مصر، میگه در 10مین سال حکومت یوسف 2 تا از پسران ما را فرستاد. میگه پسر ارشد و پسر میانگین که پسری که متوسطه، میگه 2 تا پسرامون رو فرستادیم به مملکت یوسف که برای ما گندم بیارن. بگیشو بکنین 1000 خورده مایل فاصله در کشور یمن جنوبی، در یک تابوتی، در یک سرگذشت یک زن معمولی که فوت کرده بود، سرگذشت زندگی این شخص رو که نوشتن، میگه در سال 10 حکومت یوسف. شما فکرشو بکنید یوسف به چنان شهرتی رسیده بوده، اینطوری که پیداست، که مملکت مصر رو مرسوم شده بود به مملکت یوسف. و این سرگذشت ادامه میده، میگه 2 تا پسرامون رو فرستادیم برای دریافت گندم، ولی میگه گندم دریافت نکردن. اونطوری که پیداست قحطی خیلی شدیدی بوده در اون منطقه و کلام خدا میگه که یوسف بهترینش کرد برای تمام اونهایی رو که در مصر و در اون منطقه برای کشور خودش سعیش کرد، بیشترینش کرد که این کشور به قحطی نیفته و اگه اضافه رو داشتن میفروختن به کشورهای دیگه، ولی اول کشور خودش. ولی فکرشو بکنین عزیزان، اتفاقی افتاده در مصر 3500 سال پیش، در سال 1993 تابوتی پیدا میشه در یمن جنوبی که مهر صحت میزنه به این اتفاق. و حالا شما فکرشو بکنین عزیزان، اگه این اتفاق واقعیه که میبینیم، چی میگه درباره کلام خداوند عزیزان؟ ببینین چه عظمتی داره این کتاب. کتابی رو که در بعضی از کشورهای خاورشرق که سختی هست برای دریافت این کتاب، خوندن این کتاب، مردم به کتاب مقدس اشاره میکنن به عنوان نان روز. عیسی مسیح در یک موردی گفت انسان فقط با نون زندگی نمیکنه، یعنی فقط با
محتاج و رفع نیازهای روزیش و بدنیش زندگی نمیکنه، بلکه با هر کلامی که از دهان خداوند بیاد بیرون. دو موضوع آخر عزیزان در رابطه با شواهد تاریخی کتاب مقدس، در رابطه با مصلوب شدن عیسی مسیح. کلام خداوند می نویسه که فرماندار یهود به اسم پیلاتوس که اسمش و لقبش بود پانتیوس پیلاتوس، حکم مصلوب شدن عیسی مسیح رو میده و یه گفتگوی با عیسی مسیح داره در اون شب قبل در اون محکمه که نشون میده که این شخص یه خورده تجدید نظر داره میکنه درباره اون حکمی که میخواد بده، چون که هیچ اتهامی و جرمی نمیبینه در عیسی که اعدامش بکنه و یه گفتگوی بینشون میگذره و آنهایی که با طبق معمول به روالی که الان این برنامه رفته یه مقایسه ای شده بین آنهایی که مخالفت دارن با کلام خداوند کتاب مقدس بر حسب فقدان و نداشتن برهان و تمام شواهدی رو که امروز درباره‌اش صحبت کردیم، شواهد تاریخی. بعضی معتقدن که این شخص، این فرماندار، جالبه، این فرماندار وجود نداشت. فرمانداری به اسم پانتیوس پیلاتوس وجود نداشت و مسیحیان اینو ساختن و پرداختنش و این شخص وجود نداشت. میتونیم بگیم حدود 3 سال پیش در سالهای 2004-2005 تخت سنگ مرمری رو پیدا کردن در شهر قیصریه. اگه مشاهده بکنین روی این تخت سنگ عزیزان اسم پانتیوس پیلاتوس حک شده است. جالبه که حتی آنهایی که در جهان غرب با کتاب مقدس مخالفند بودند در رابطه با این مسئله نمیتونن این مسئله رو منکرش بشن که برکت علم باستانشناسی اینو فراهم کرد که بتونیم این تخت سنگ پیدا کنیم، تخت سنگ مرمر رو پیدا کردن عزیزان که اسم پانتیوس پیلاتوس روش حک شده است. و شواهد این سری شواهدی که اسنادی که باشون صحبت کردیم در این رابطه تاریخی و برهان تاریخی که کتاب مقدس داره که بهش حقانیت بده که کلام خداوند، قسمت آخرین چیزی که میخواستم در میون بذارم باهاتون عزیزان در رابطه با مصلوب شدن خود عیسی مسیح. خیلی به این اعتقاد داشتن، خیلی این اعتقاد داشتن در قرون مختلف که این مسئله مصلوب شدن، خود مصلوب شدن یک چیز ساخته است، یه خود تخیلیه، اصلا میخ نمیزدن موقع مصلوب کردن، فقط با طناب میبستن و اینطور چیزی وجود نداشت. جالبه نه عزیزان؟ تمام این چیزایی که ما الان صحبتشو میکنیم بعضیاتون میتونه بگه من نمیدونستم. کی میتونه بگه مثلا به عنوان مثال مثلا شهر نینوا وجود نداشته؟ میدونیم همین وجود داشته، ولی عزیزان تا 50 60 100 سال گذشته گروه کثیری از مردم به خصوص تو جوامع علمی مخالف این مسئله بودن که اصلا شواهدی نداریم که این چیزا وجود داشته. عزیزان در برنامه امروز تونستیم یک چکیده‌ای از این شواهد و از این اثبات، تمام این سری اثبات هایی که تاریخ داره واسمون فراهم کرده برای اطمینان کردن به کتاب مقدس. خیلی معتقد بودن که اصلا موقع صلیب کردن میخ استفاده نمی‌کردن. چطوری در استخون میخ میزدن؟ اینا همش آویزون میکردن، دار میزدن، اینطوری وجود نداشته. واسه خیلی ما از ما الان غریبه این مسئله، نه؟ فکر می‌کنید همه میدونیم که صلیب میکردن. چرا میدونیم الان که صلیب میکردن؟ که الان باستانشناسان با اون حفاریایی که کردن، به خصوص در اروپای شرق، در روم، در اسرائیل، در یهودیه، در دمشق، ما الان میدونیم عزیزان اگه این عکس مشاهده بکنین، عکسو یک فسیلیه از یک زندانی که مصلوب شده و این قسمتی که میبینین قوزک پاشه، پاشنه و قوزک پاشه که هنوز میخ درش وجود داره. فکرشو بکنید، فسیل شده است ولی هنوز میخ درش مونده. کلام خداوند عزیزان از ما ایمان کور نمیخواد.
ایمانی نمیخواد که میگه نه سوال کن، نه بپرس، نه تحقیق کن، نه بازپرسی بکن، فقط قبول کن. ایمان کلام خداوند، ایمان مسیحیت عزیزان، بنا شده بر شواهد تاریخی. و امیدوارم که عزیزان این موضوع امروز رو تا در این توان خیلی محدودم تونستم یک مسائلی رو یا اون نمونه هایی رو که بتونیم استفاده بکنیم مورد نظرتون باشه. مثل همیشه ازتون دعوت میکنم اگه میخواین برنامه گذشته رو هنوز یا دیدین یا میخواین دوباره نگاه بکنین، با ما تماس بگیرین عزیزان، با کمال میل. حالا یا دیویدی رو واسهتون میفرستیم یا میتونین رو وبسایتمون نگاه بکنین این برنامه ها رو، یا خود تأمل بکنین سر این مسئله، یا خود فکر بکنین. کتابی که میگه نجات فقط از عیسی مسیحه، همین کتاب از همه جور، از همه گونه و از همه زاویه برای ما برهان و مدرک فراهم کرده که ما باور بکنیم. اگه کلام خداوند گفته بود این اتفاق افتاده، میبینیم اتفاق افتاده. این اقوام، این قوم و کشورها وجود داشتن، رد پای نیست ازشون، ولی الان میدونیم که وجود داشتن. این پادشاه ها وجود نداشتن، کلام میگه وجود داشتن. الان علم باستانشناسی ثابت میکنه که این اتفاقا افتاده، این اشخاص بودن، این پادشاهان بودن. همین کتاب عزیزان ما رو دعوت میکنه به ایمان و با ارتباط برقرار کردن با منجی عالم عیسی مسیح. امیدوارم کلام خداوند برای شما عزیزان، الان این که برنامه رو دارین نگاه میکنی، مثل اون کشورهای شرق، خاور شرق، مثل نون روز براتون باشه. برکت بگیرین از کلام خداوند، بذارین که کلام خداوند، خدای زنده، با شما شخصا ارتباط برقرار بکنه. تا هفته بعد عزیزان شما رو به دستهای امن و محافظ خداوند میسپرم. تا برنامه آینده، خدا نگهدار.
اوه قیافش رو ببین. وایسا بینیم بابا کجا میری؟ بچه کدوم بندی؟ باید حالا نهیدمت آفتابی شدی این بند بچه این برای نیستم دارم نم سر کنم. میدونم اصلا قیافت معلومه بچه کدوم محلی. شما از قیافت معلومه بچه کدوم. چیکار میکنی اینجا؟ کجا میری؟ میدونم میدونم تو نمیتونی رد بشی؟ دلو جیگر داری از رد بشی ها. فکر کنم کارتون پسر شجاع رو خیلی دیدی. این برا عوارضی دادی رد شدی از اینجا؟ از اونجا نمیتونه کسی رد شه بدون اجازه من اینجا عوارضی نمیبینم باید برم سر کنم ببخشید. وایسا ایران دارم حرف میزنم باید وایسا. کجا میری؟ دارم میرم سر کار. کارت چیه؟ به شما چه رفتی داره آقا باید برم سر کارم. هیچ نمیگم پررو میشه. هرچی که من گفتم اینجا همون انجام میشه. بدون اجازه من اجازه نری از رد بشی پات از این خط بذاری اونور مردی. آقای محترم من برم سر کارم ببخشید. وایسا دارم حرف میزنم دیگه از اینجا رد نمیشی ها. دفعه آخره تا اینجا رد میشی ها. واسه رد بشی بیا اول با من صحبت میکنی. هیچ که اینجا اجازه نره بدون اجازه من رد شه. آب بخوره. چه برسه بخواد رد شه. کل این محل از من حساب میبرن. هیچ کی حق نداره اینجا رد شه. اینو آویزه گوشت کن. فهمیدی؟ هری نبینم دیگه برگردی از رد چی ها. بچه غیرتی نوهر رد میشه همیشه میخواد رد بشه. آره اینجا نبینم دیگه رد چی ها. با من نموندی برو حالشو ببر با من نخونده برو حالشو ببر با من نموندی برو حالشو ببر با من نموندی با من نموندی با من نموندی با من نموندی لا لا لا. چیکار کنیم دیگه؟ کسی هم نیست خیرشو بگیریم جای کم ازش بتیغیم. یکی بیا رد شه از اینجا وجودش داری بیاد دیگه. هیچکی نمیاد. نگاه کن باز داره میاد این بچه پر رو. پسر آجا حالت امروز میگیرم دیگه. میخواین رد شی دیگه یک حالی ازت بگیرم میخواین رد شی دیگه. کجا خوشه سر کار بفهمید مگه نگفتم از اینجا رد نشو. به گفتن شما که نیست آقا من کار زندگی دارم اینجا وزیر انداختی. گفته منه اینجا این کوچه گفته منه هیچ کس نره بده گفته از این کوچه رد شه. عزیزم برگرد برو امروز دیگه نمیتونی رد شی. برگرد از همون راهی که رفتی از همون راه از یک کوچه دیگه برو برگرد. شوخی هم باهات ندارم. من برم سر کارم. خودمون روی منو بالا میاری. در میاری ها. ببین سگ منو بالا میاری دیگه. فهمیدی؟ داریم روی سگ منو بالا میاری. برگرد ببینم. بازی شرمندگی دمت گرم. آی چشم ببین همیناش همین کاسه است. فردا هم رد بشی میگیرم میزنمت. تو فردا هم جرأت داری بعضی و رد شو. میکشمت. فردا هم بیا رد شه همینجور کتک رو میزنم یک بلای سرت بیارم. اینجور کتک میزنم سر سگ بردارم.
صلح و